سلام به همه بچه گیمری، ما رضام و امروز اومدم با یه بازی دیگه، یکی دیگه از بازی مورد علاقه هم. اسم این بازی کنترله و یکی از بازی شرکت رمدیه که تو سال 2019 واسه پلیستشن 4، ایکس باکس 1 و خب قاعدتا ویندوز اومدش بیرون. برو بریم گیم پلیش رو بهتون نشون بدم. خب این بازیه و من یه بار اینو قاعدتا تمامش کردم، دفعه دومه دارم بازیش میکنم چون خیلی دوست داشتم دوباره تجربهش کنم. تقریبا 40 دقیقه یک ساعت از بازی رو انجام دادم. داستان تا اینجا، داستان خاصی هنوز بهتون نگفتم، ولی تا اینجا چیزی که میدونید اینه که این خانومی که هستن اسمش جسیه، اومده تو این حالت شرکت عجیب غریب دنبال برادرش که 17 سال پیش گمش کرده. و همینطور که داخل شرکت میرین با رئیس شرکت که بهش میگن دایرکتر مواجه میشین. من اینا رو بزنم و نمیتونم تمرکز کنم اینجوری. اوکی. آره با اون بنده خدا برخورد میکنید و یهو میبینید که خودش خودشو کشته همونجا، با همین تفنگی که دست ماه مثلا اینکه زده خودشو، ولی خب قاعدتا نشون نمیده ولی میگه که آره این ریختی خودشو مثلا کشته. ما میشیم همون دایرکتر جدید این شرکت فعلا. حالا داریم جلو میریم ببینیم قسمت‌های مختلفی از این ساختمون رو باز کنیم، چون همونجور که میبینی اصلا خیلی عجیب غریبه. درسته الان اینجا رو میبینید چه جوری همه تیکه تیکه اومدن بیرون، اصلا اون بنده خدا اون بالاه اینجا رو نگاه کن. حالا تمیز شد، همه چی برگشت به حالت عادیش. راستی لایک یادت نره. خیلی بازی میشه گفت تا یه حدی مینیمالیه، یعنی اگه مثلا منو یا همون ناکو اینجا رو، این الان قسمت مثلا سلاح ها و با قول معروف ماداییه که میذارین، این چیزایی که جمع کردین اینا مرحله هاتونه، اینا کاغذایی هستن که مثلا داخل دنیا پیدا کردین. کاغذ بازی ها توش کلی مثلا اطلاعات و اینا نوشته، خیلی خیلی ساده است. مثلا از رو منوش میتونی ببینی، هیچ چیز اضافی نداره. من سر همین مثلا خیلی ازش خوشم میاد. Object of power. باید چیزی هم که داخل این بازی داره که خیلی خوبه و خفنه، به انگلیسی بهش میگن destructive environment، یعنی محیط تخریب پذیر. شما تو خیلی از بازی ها نمیتونید به محیط دستکاری کنید، همه چیو داغون کنید، ولی تو این بازی خوب میتونید بکنید. اینجا رو ناکو الان اینو میبینی دیگه، این الان توی بازی دیگه بود اصلا نمیتونستی تکونش بدی. الان اینجا رو ناکو تمام، یعنی قشنگ زمین آجر همه تیکه تیکه میشه، این بر میگرده همه اینا پرواز میکنن این ور اون ور. اینو میبینی ناکو، ناکو خوش داره میزده. خیلی خوبه، میزو میبینی قشنگ تیکه تیکه قطعه رو میبینی چقدر ترتمیز روش گذاشته، قراره نابودش کنیم. اینجا ناکو آه to hear you when I'm here. It's like the channel's been changed. The boards in charge here, their pyramids in the bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director. Ooh, قدرت جدید. اینجا نگاه. تمام. destructive environment، هرچی بخوای میتونی این ور اونوری کنی، دونه دونه اینا رو ناکو. الان اینو بزن به دیوار، خب چیزی نشد ولی متوجه میشی چی میگم دیگه. اینجا میشه گفت یه جوری همون صفحه تمرین شما واسه مثلا توتوریال ها یا آموزش هایی که داخل دنیا بهتون میدن. ای بزنش دیگه بلش کن، اینجوری زدیمش.
There you are. You were gone. Cut off. I got it. Just like you wanted, right? This will help me fight the Hiss. بچه ها باید چیزم بد شده تیر اندازی. ببین مثلا تو بازی های مختلف اگه بخوای مثلا جون از زمین ورداری، مثلا یه چیز گنده است یا مثلا یه چیزی رو باید بخوری، یه تیک قرمز مثلا قشنگ جونه، مثلا میتونی ورش داری. تو این بازی این نقطه اینا رو میبینی، اینا جونه، اینا همه اینا، بری نزدیکش اگه جونت خالی باشه خوش ور میداره. میگم همه چی تو این بازی در واقع خیلی ساده است. آه اینجا قراره یه باس فایت داشته باشیم. اینجا میدونم یادمه، اینجا دفعه قبلی که من اینو بازی کردم انقدر اینجا باختم من اصلا. اوکی خب مثلا که اصلا نمیذاره بزنیمش. ای بابا من اینو چجوری بزنم الان؟ مثل این که قراره مثل دفعه قبل که بازیش کردم اینجا کلی دوباره ببازم، همینجوریه فقط ببازم و ببازم و ببازم. اگه اون میخورد ناموسم بهش الان نصفش رفته بود. خورد. آه گرفتم، مثل این که باید سریع بزن و نشونش بدم. خورد. کی داره تیر میزه؟ کی داره؟ غلط کردی. شد. آه زدمش. خیلی الان میدونم باورتون نمیشه ولی خیلی به خودم افتخار میکنم. دفعه دوم زدمش. دفعه اول که خیلی وقت پیش بازی کرده بودم چقدر بگم شاید یه جلسه کامل گیمینگ طول کشید. اصلا شما آرت ستایل و روش مثلا ساختن این اتاقا رو نگاه کن چقدر جالبه. خیلی ساده و یه جورای عجیب غریبه. میدونی منو یاد چی میندازه کل مثلا این ساختمون و جوری که طراحیش کردن؟ شما جنگ سرد آمریکا رو که یادته دیگه، مثلا یه سری فیلم ها هم ازش ساختن، بیشتر تو مثلا اون محیطه که نشون میدادن محیطه اداری بوده. احساس میکنم شبیه اون موقع های آمریکا، همون جنگ سرد آمریکا. خیلی به قول معروف آرت استایل یا همون طراحی دیزاین قشنگی داره. میبینی این ساختمون ها چقدر احساس میکنم آدم مثلا تا حالا این شکلی ندیدی ولی همچنان میشناسیش. اینه حس مثلا عجیب غریب نوستالژی که اصلا هیچ وقت نداشتی. دارن زنگ میزنن. کیه زنگ میزنه؟ No. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. این اتاقایی که شما رو میارن، یعنی شما چند بار داخل بازی قراره تو این قسمت بیان شبیه هتل میمونه. یه پازلای مثلا توش هستش که میتونید انجام بدید. ایناش هم خیلی جالبه.
در باز. که در بازه، ما میریم تو. یه چیزی شنیدم برای چی تغییر کرد، باید تغییر کرده باشه دیگه. اگه تغییر کرد، تغییر کرد، تغییر کرد، جاش تغییر کرد. این رفت یه دونه اونورتر فکر کنم. آره آره دیدی پیدا کردم. Let's get it. That's me. نمی شیم. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is under the right conditions to other planes of existence as well. خب من که تا الان خیلی حال کردم با این بازی. قاعدتا همونطور که گفتن یکی از بازی مورد علاقمه. گیم پلیش خیلی خوبه، اصلا اتمسفری که داره همش عالیه. اگه شما هم نظر خاصی در مورد این بازی داشتین حتما واسه ما این زیر کامنت کنید و کلا هر محتوای خاصی که دوست داشتین ببینین و حتما به ما بگین. من رضا بودم از گیمریما، خدا نگهدار.